امشب در 24 بررسی تشدید تحریم‌های نفتی علیه ایران توسط دولت بایدن، هدف قرار دادن نفتکش‌های حامل نفت خام جمهوری اسلامی و مجازات خریداران نفت ایران، برنامه احتمالی کاخ سفید برای تنبیه جمهوری اسلامی. مصاحبه خبرساز ولادیمیر پوتین با یک روزنامه‌نگار آمریکایی 2 سال بعد از حمله به اوکراین. رئیس جمهوری روسیه از واشنگتن خواسته برای پایان جنگ به کیف سلاح نفرسته. و بازپرس ویژه دادگستری بایدن رو فردی مسن با حافظه ضعیف توصیف کرد. رئیس جمهوری آمریکا در اعتراض به گزارش گفته حافظش مشکلی نداره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایرانترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بلومبرگ میگه بعد از کشته شدن 3 سرباز آمریکایی در اردن، دولت بایدن تشدید تحریم‌های نفتی جمهوری اسلامی رو به عنوان بخشی از اقدامات تلافی‌جویانه بررسی میکنه. در این گزارش آمده دولت بایدن نگرانه که تشدید تحریم‌ها به افزایش ناگهانی قیمت نفت منجر بشه و به کارزار انتخاباتیش آسیب بزنه. بر اساس این گزارش حملات حماس و شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی در عراق و یمن واشنگتن رو متقاعد کرده که منابع مالی تهران برای حمایت از گروه‌های نیابتیش رو محدود کنه. بر اساس این گزارش‌ها کاخ سفید گزینه‌های دیگری مثل هدف قرار دادن کشتی‌های حامل نفت خام ایران یا مجازات برخی از خریداران نفت جمهوری اسلامی رو هم بررسی می‌کنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این برنامه‌های دولت آمریکا؟ ببین، 3 بخش داره پاسخ به سوال تو. بخش اول گزارش بلومبرگ هست که میگوید دولت بایدن الان دارد بررسی میکند برای اینکه بخواهد تحریم‌های نفتی ایران رو شدیدتر اجرا کند. خب همه میدونن از موقعی که آقای بایدن آمد به کاخ سفید فروش نفت و صادرات نفت جمهوری اسلامی چند برابر شد نسبت به زمان ترامپ. سوال‌ها همیشه این بود که چرا دولت بایدن اجازه میدهد در واقع تحریم‌ها رو اعمال نمی‌کند. همینجا در کنگره هم حداقل چند بار ما با سناتورهای مختلف صحبت کردیم، مخصوصا حزب جمهوری‌خواه میگویند اینکه شما تحریم بذارید روی کشوری تا اون تحریم رو اجرا کنید 2 تا چیز متفاوت هست. بعضیا میگویند این امتیازی بوده است که آقای بایدن سعی کرده است به جمهوری اسلامی بدهد برای اینکه اونها رو متقاعد کند بازگردن به نوعی از توافق اتمی. بعضیا میگویند این نه تنها یک امتیاز به جمهوری اسلامی است، بلکه امتیاز بزرگتری به چین هست که اقتصادش به شدت بعد از کووید ضربه خورده. قیمت نفت بالا اقتصاد چین رو باعث میشه که وارد رکود بشود و چینی ها با 30-40% تخفیف نفت جمهوری اسلامی و روسیه رو میخرن. بعضی وقتا پول هم نمیدن، به جاش کالا میدن، کالاهای درجه 2 و درجه 3. برای اقتصاد چین عالی هست همچین وضعیتی ادامه پیدا کردنش. بخش دوم اون تلاشایی است که جمهوری خواهان داشتن، مخصوصا خانم سناتور جونی ارنست. در همین برنامه ما با ایشون مصاحبه کردیم. یک لایحه‌ای برد به کمیته روابط خارجی مجلس سنای آمریکا، درخواست 150 میلیون دلار بودجه کرد برای دفتر خاص در اداره وزارت امنیت میهنی آمریکا، هوملند سکیوریتی، فقط معطوف و متمرکز باشد این دفتر در آینده روی تحریم‌های ایران، دنبال تانکرهای جمهوری اسلامی برود، این در واقع شبکه تانکرهای اشباح رو پیدا بکند، جلوی کمپانیایی که میان بیمه میکنن اینها رو بگیرد، جلوی خریداران نفتی رو بگیرد. بخشی از این لایحه شرکت‌های چینی، حتی پالایشگاه‌ها و بنادر چینی رو که نفت جمهوری اسلامی رو بخرن مورد هدف قرار می‌دهد و اونها رو تحریم می‌کند. دولت بایدن مخالف اینجور فعالیت‌ها بود، به خاطری که میگفت به چین فشار می‌آورد. الان نمی‌خواستند بروند اینجوری و سراغ چین و بخواهند سرشاخ بشوند. مشکلات تجاری به اندازه کافی ایالات متحده با چین دارد. حالا بخش سوم این داستان این است که اون آخرین چیزی است که بلومبرگ گفته است. الان ما می‌فهمیم که چرا آقای بایدن نمی‌خواد برود سراغ نفت جمهوری اسلامی. کارزار انتخاباتیش در سال 2024. رئیس جمهوری آمریکا مطمئن است اگر برود سراغ نفت جمهوری اسلامی نزدیک 1 تا 2 میلیون بشکه نفت در روز صادرات ایران رو از بازار می‌کشد بیرون. بسته به اینکه شما کدوم آمار رو بخونید، 1 میلیون بشکه تا 2 میلیون بشکه. کارشناسان میگویند بین 20 تا 25% قیمت نفت بالا خواهد رفت. قبل از اون هم 1 هفته پیش بلومبرگ گزارش دیگری داده بود در موردی که عربستان سعودی یک طرح بسیار بزرگی داشت برای اینکه بخواد تولید نفت خودش رو تا 14 میلیون بشکه افزایش بده تا سال 2027. هفته پیش عربستان گفت این طرح رو لغو کرده است. الان ظرفیت تولید نفت عربستان بین 12 تا 13 میلیون است، تولید نفتش بین 9 تا 9.5 میلیون است.
اینکه عربستان سعودی میگوید دیگه خرج نخواهد کرد برای افزایش تولید، به معنی این خواهد بود که در آینده نزدیک بازار دچار کمبود انرژی خواهد شد و به نظر میاد دولت بایدن بالاخره بعد از این همه حملاتی که به نیروهای آمریکایی انجام شده، بعد از فشارهایی که حوثی‌ها به کشتی ایرانی بین المللی میآورد، بالاخره دارد به این گزینه نگاه میکند که برود سراغ نفت جمهوری اسلامی. اون رو هم بعضی از کارشناسان میگویند بسیار محتمل است که بعد از انتخابات ریاست جمهوری سال 2024 اتفاق بیفتد، موقعی که آقای بایدن اگر پیروز شد اون وقت خیالش راحت است که میتواند برود سراغ نفت جمهوری اسلامی. ممنونم از تو. مارش شاله‌ای، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. بلومبرگ همینطور فاش کرده که یک شرکت بیمه آمریکایی که در نیویورک به ثبت رسیده به نفتکش‌های حامل نفت ایران و روسیه خدمات بیمه‌ای ارائه کرده. بر اساس تحریم‌های ایالات متحده، شرکت‌های غربی از تجارت آگاهانه با جمهوری اسلامی منع شدند. مهدی مصطفی، کارشناس بازار نفت از لندن با ماست. آقای مصطفی، پیش از هر چیز میخوام یکم برگردم به همون خبر قبلیمون. تا اندازه‌ای چقدر فکر می‌کنید که اگر واقعاً دولت بایدن بخواد جدی بگیره این تحریم‌های نفتی رو که همین الان هم هست ولی می‌دونیم در خیلی از موارد اعمال نمی‌کنن، میتونه یک ضربه مهم به جمهوری اسلامی بزنه؟ با درود به شما و بینندگان گرامی این برنامه. ابتدا اینکه چیزی که امریکایی‌ها باید انجام بدن که یه مقداری در اون تصمیمی که میگیرن یه مقداری مصمم باشن. متاسفانه اون چیزی که سال‌هاست که از فرض بکنید دولت امریکا می‌بینیم که یک تصمیم رو اعلام می‌کنن ولی چیزی بیشتر از یک ماه اون تصمیم ادامه نداره و بعد از اون تغییر می‌کنه. یکی از مشکلاتی هستش که در تصمیماتی هستش که از مدیریت کاخ سفید در میاد بیرون. ولی موزلی که هستش این که اینو میتونن این کار رو انجام بدن به دو شیوه هستش، چون که همونطور که میدونید اون تانکرهای نفتی خود جمهوری اسلامی یا کشور ایران بسیار بسیار فرسوده است و کار خیلی زیادی نداره، کارایی خیلی زیادی نداره و برای همین هم هستش که بیشتر متکی هستن به تانکرهایی که کرایه میکنن و عمده این تانکرها عمدهشون از متعلق به سرمایه‌داران یونانی هستش و خیلی خیلی راحت دولت امریکا، همونطور که من به عنوان یک شهروند میتونم ببینم که تانکری که نفت ایران رو برداشته میره به یک جایی در دریای مالزی میسته و میده به یک تانکر دیگه و اون تانکر حملش میکنه به یک پالایشگاه دریای جنوبی چین، پس این مسلما خود دولت امریکا میتونن این رو ببینن، بهتر از منم میتونن، حتی تصویر ماهواره این رو میتونن داشته باشن. اما نکته‌ای که هستش این که کاری نمیکنن، ولی پس به این ترتیب دو تا کار رو میتونن انجام بدن. یکی این که جلوی عبور و مرور تانکرهای نفتی خود شرکت ملی نفت جمهوری اسلامی رو بگیرن و یکی دیگه هم هستش این که جلوی اون تانکرهای دیگه‌ای که کرایه میشن اونها رو مورد به هر حال بازخواست قرار بدن و یا تبعات اقتصادی براشون قرار بدن یا جرایم براشون بگذارن. این دو تا شیوه واقعی عمل میکنه. ولی اونجایی که بخوان برن اون پالایشگاه‌های دریای جنوبی چین رو بخوان بگیرن، اونها بسیار کار تقریبا میتونم بگم که کارایی نخواهد داشت، به دلیلی که اون پالایشگاه کاملا کاملا مستقل هستند و حتی شاید اصلا هیچ داده‌ستری با خارج از چین ندارن و نفت خوریا و مواد پالایشیشون رو فقط در خود هول و هوش خودشون در جنوب چین میفروشن. پس راهی که میمونه اون شیوهی هستش که میتونن جلوی رسیدن نفت رو به این پالایشگاه بگیرن. اونم از این دو شیوهی که به‌کار می‌گذارن. حالا شرکت نفتکشی که به خصوص حالا اشاره کردید به مثلا یونانی ها که اتفاقا یه موردش رو هم داشتیم که کشتی رو توقیف کردن، اونها به هر حال بیشتر درگیر هستند در بازارهای بین‌المللی و بازار ایالات متحده آمریکا. به گمانم اهرم‌های بیشتری آمریکا داره، ولی فرض بکنید مثلا کشتی‌هایی که مربوط به خود ایران هست یا کشتی‌هایی که با پرچم چین دارن حرکت میکنن و الزاماً با بازار آمریکا ارتباطی ندارن، در عمل این چطوری خواهد بود؟ آیا در آب‌های آزاد مثلا ارتش آمریکا باید برین کشتی‌ها رو توقیف کنه؟ ببینید همونطور که دیده میشه، یعنی چندین بارم با وسیله هلیکوپتر اینا رفتن بالای اون جایی که داشتن تانکر به تانکر میکردن، اینا رو گرفتن و بعدها هم خبرش بیرون اومده. این کار رو میتونن به صورت خیلی سازمان یافته تری انجام بدن، یعنی با اعلان اینکه جلوی هر گونه حمل نفت
جمهوری اسلامی گرفته میشه. حالا هر آقای مصطفی اینا تحریم‌های شورای امنیت که نیستن، تحریم‌های آمریکاست. چطور میتونه قلمرو قضایی داشته باشه آمریکا مثلا در دریای جنوبی چین با هلیکوپتر بره یکی از این کشتی‌ها رو بخواد توقیف کنه؟ به هیچ عنوان به دریای جنوبی چین نمیرن. قبل از اینکه وارد اون منطقه بشن میرن از آب‌های یا تو اقیانوس هند هستن و یا توی فرض بکنید هولوش اندونزی و مالزی هستن. اینجایی هستش که ببینید دو تا کار داره انجام میشه. متاسفانه شاید بعضیا خوششون نیاد در این مورد. یک از این کارهایی که انجام میشه که خب توی مالزی یک دفتری هستش که مال خود جمهوری اسلامی هستش که نفرات غیر ایرانی گذاشته توش و این کارشون اینه که این لایسنس اینها رو تغییر میدن. یعنی ولی یک بخش دیگه هم هستش که حتی وارد بازار شانگهای میشه. متاسفانه اینجا هستش که بازار شانگهای همونطور که گفتم ممکنه بعضی خوششون نیاد، ولی بازار شانگهای تا یه حدی داره نفت‌شویی میکنه. این یکی از اشکالاتی است. میتونن سرمایه‌داران غربی با فرض بکنید یه مقداری فاصله گرفتن از این بازار میتونن اعتبار این بازار رو بیارن پایین. تو واقعیتش در حال حاضر برای منی که توی اون بازار رو رصد میکنم میدونم خیلی راحت دارن بازار. هیچ بورسی نباید اینجوری لایسنس رو تغییر بده که توی بازار شانگهای تغییر بدن و یکی از اشکالاتی هست که متاسفانه سرمایه‌داران غربی و دولت‌های غربی چشمشون رو بستن روی قضیه. چون که خب میگن که اگه این کار نشه خب میرن اون شرکت مالزیایی تغییر رو میده، ولی به هر حال کاری هستش که هر دو تا مکانیزم رو باید بگیرن. ممنونم از شما. مهدی مصطفی، کارشناس بازار نفت از لندن. در پی حمله مرگبار اخیر به پایگاه نیروهای آمریکایی در اردن، فرماندهان نیروهای دموکراتیک سوریه خواستار حمایت‌های بیشتر واشنگتن برای دفاع بهتر برابر این حملات شدند. به گفته این فرماندهان، حمله پهپادی اخیر نشون میده نیروهای متحد آمریکا به دلیل افزایش بی‌ثباتی در منطقه بعد از حمله 7 اکتبر به شدت آسیب‌پذیر شدند. یعنی مستجدات ایضا اتفاقات جدیدی افتاده. یکی از تحولات خطرناک اینه که پایگاه‌های ما توسط پهپادهایی از طرف گروه‌های مورد حمایت ایران هدف قرار می‌گیره. این یه خطر جدیده. ما در حال تلاش برای مقابله با این تهدیدها هستیم. برداشتن گام‌هایی در برابر این حملات نیازمند توانمندی‌های فنی و افزایش سیستم‌های دفاعی هوایی. نحاول التعامل مع هذا الخطر. همزمان رویترز حرف‌های 2 ماه پیش وزیر دفاع آمریکا را منتشر کرده که در اون صحبت‌ها لوید آستین خطاب به نیروهای حاضر در ناو هواپیمابر جرالد فورد درباره دلایل شکست حملات به مواضع آمریکایی‌ها در منطقه توضیح داده. به گفته آقای آستین، اولین دلیل شکست شبه نظامیان مخالف آمریکا تا اون موقع این بوده که شبه نظامی‌های مورد حمایت تهران توانایی لازم برای انجام موفق حملاتشون رو ندارن و دلیل دوم برای ناکامی حملات این شبه نظامی‌ها عملکرد خوب نیروهای آمریکایی بوده. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک، به ما پیوسته. چقدر فکر می‌کنید که برآورد آمریکایی‌ها در مورد نیروهای نیابتی ایران در همون روزهای اول 7 اکتبر اشتباه بوده؟ به نظر میرسه که شواهد داره نشون میده که برآورد آمریکایی‌ها اشتباه بوده. لوید آستین وزیر دفاع آمریکا زمانی که این اظهارات رو بیان کرده بود، بر اساس گزارشی که از پلیتیکو ما داشتیم 7 فوریه منتشر شد، در اواخر اکتبر یعنی 4 ماه پیش مقامات اطلاعاتی آمریکا و مقاماتی در خود پنتاگون به دولت بایدن هشدار داده بودند که به دلیل افزایش حملات نیروهای شبه نظامی جمهوری اسلامی به مواضع آمریکایی‌ها در عراق و سوریه این خطر بسیار جدی است که بالاخره یکی از این موشک‌ها یا پهپادها اصابت بکنه به پایگاه آمریکایی و در نتیجه اون سرباز آمریکایی کشته بشن که این اتفاق رخ داد در 28 فوریه. ولی همونطور که اشاره کردم گزارش پلیتیکو اشاره داشت که 4 ماه قبل این هشدار به DOD وزارت دفاع آمریکا داده شده بود. بنابراین اونا میگفتن که باید آمریکا اقدامات بازدارنده بیشتری رو برای پیشگیری از حملات انجام بده. مثلا در مورد خود حمله‌ای که به تاور 22 یا برج 22 در اردن رخ داد که 3 سرباز آمریکایی کشته شدن، برخی گزارش‌ها مثلا یکی از سربازان نیروی هوایی آمریکا به وبسایت اینترسپت گفته بود که این پایگاه اون اقدامات در واقع پدافندش، کلا پدافند هواییش ناکافی بوده و بیشتر اتکای پدافند این پایگاه یعنی برج 22 هم اتکاش روی تجهیزات و امکانات پایگاه شدید موفق در اردن بوده که اونجا از اون امکانات استفاده می‌کردن. گزارش‌ها ضد و نقیض کلاً در مورد اینکه
امکانات پدافند در واقع پایگاه آمریکایی چقدر قوی هست، ولی اون اتفاقی که در برج 22 رخ داد، باز هم میگم زد و نقیض. برخی میگن اون پایگاه مجهز بود به موشک‌های استینگر و سامانه سیرم که هر دو برای زدن پهپاد هست. برخی گزارش‌ها میگن نه، فقط اونجا سیستم‌های جمینگ الکترونیک و سیستم‌های راداری رو تقویت کرده بودن. ولی به هر حال چیزی که مسلمه اینه که پایگاه آمریکایی آسیب پذیر هستش و عملاً برخی از این پایگاه به کیسه باکس نیروهای شبه نظامی جمهوری اسلامی تبدیل شده و دولت بایدن هم نمیخواد بازدارندگی حداکثری رو به وجود بیاره و عملاً مجموع اقداماتش هم تا الان جواب نداده. از لفظ کیسه بوکس استفاده کردید. اتفاقا تحلیل‌هایی از بعضی از کارشناسان غربی در این یکی دو روز گذشته می‌خواندم که حرف از این می‌زدن که نیروهای آمریکایی در منطقه الان اینقدر تعدادشون کم هست که هدفی بسیار جذاب برای جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی شدن و در عین حال اونقدر نیستند که بتونن یک نقش بازدارنده داشته باشن در مقابل این گروه‌ها. چقدر فکر می‌کنید که ممکنه این شرایط اخیر باعث بشه که استراتژی آمریکا در منطقه تغییر کنه؟ اصلا به نظر من دولت بایدن استراتژی نداره در برابر خاورمیانه و به طور مشخص در مورد جمهوری اسلامی دولت بایدن سیگنال ضعف داره نشون میده، نه فقط به جمهوری اسلامی بلکه به دشمنان آمریکا. شما نگاه بکنید، یه مقدار کلانتر نگاه بکنیم، مثلا در سال 2021 بود که آمریکا به اون شکل اسفناک از افغانستان خارج شد، طالبان قدرت رو در دست گرفت. در فوریه 2022 روسیه تونست به اوکراین حمله بکنه و الان هم جنگ ادامه داره. در سال 2023 اواخرش بود که حماس به اسرائیل حمله کرد و در سال 2024 حوثی‌ها عملاً امنیت تجارت دریایی رو با اختلال جدی روبرو کردن. تهدیدهای ترکیبی جمهوری اسلامی هر روز خطرناکتر میشه و جمهوری اسلامی در یک قدمی دستیابی به بمب اتم هست و دولت بایدن هنوز هیچ استراتژی مشخصی رو نداره. البته مماشات رو داره ادامه میده و مجموعه اتفاقاتی هم که برای خود نیروهای آمریکایی داره رخ میده به خاطر همین سیگنال‌های ضعفی است که داره دولت بایدن نشون میده. ببینید در اصل بازدارندگی بر اساس قواعد بازدارندگی، قواعد بازی، ترس یکی از عوامل بسیار مهم هست. دولت بایدن باید از خودش پرسش رو مطرح بکنه که برای ترس در بین جمهوری اسلامی و این نیروهای حوثی و کل نیروهای شبه نظامی چه اقدام موثری انجام داده. واقعیت این هستش که خیلی اقدام شاخصی رو انجام نداده و این حملات هم به خاطر این سیگنال ضعفی که داره دولت بایدن نشون میده و نمیخواد بیشینه بازدارندگی یا بازدارندگی حداکثری رو بر اساس قواعد بازی تو این شرایط به وجود بیاره، این حملات ادامه پیدا خواهد کرد مگر اینکه دولت بایدن اتفاقا همین تغییر استراتژی رو در دستور کار خودش قرار بده و تصمیم خیلی جسورانه و بزرگی رو بگیره در رابطه با منطقه و در رابطه با جمهوری اسلامی. ممنونم از شما. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک. ممنوعیت تماس و ملاقات نرگس محمدی برنده جایزه نوبل صلح که در زندانه تمدید شد. خانواده محمدی گفتند تمدید محرومیت‌ها به خاطر نامه او به دبیرکل سازمان ملل بوده. به گفته خانواده خانم محمدی قرار بود از 15 بهمن این محرومیت‌ها برداشته بشه، اما به دستور رئیس بند زندان اوین تا زمان نامعلومی ادامه پیدا کرده. نرگس محمدی 6 بهمن در نامه‌ای به دبیرکل سازمان ملل خواست آپارتاید جنسی و جنسیتی در ایران جرم‌انگاری بشه. تقی رحمانی، فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس، با ما. آقای رحمانی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز از وضعیت خانم محمدی بهمون بگید، الان چطور هست اوضاعش؟ ببینید، نرگس از 8 آذر تا به امروز ممنوع ملاقات و ممنوع تلفن. در کارت تلفن نرگس 2 شماره فقط میشه گرفت، یه شماره دیگه باشه نمیگیره. خواهرش و برادرش، حتی پدرش وقتی میخواست با نرگس صحبت کنه باید خواهرش با تلفن میبرد پیش نرگس، پیش پدر نرگس باهاش صحبت میکرد. این ارتباط کاملا قطع شد و علتش هم مواضع نرگسه. و از یه طرف دیگه قطع تماس تلفنی نرگس چند تا عاقبت منفی داره برای ما. ضمن که الان 22 ماه با بچه‌ها صحبت نکرده و تماسش با اونا قطعه. از 8 آذر هم تماسش با خواهر برادرش در ایران قطع شده. این الزاماً تماس تلفنی نرگس از تماس با وکیل محروم میکنه، نرگس از
تماس‌های پزشکی برای مراقبت و انتقال مراقبت پزشکی محروم میکنه و مجموعه از عواقب. بعد از این بیانیه آپارتاید جنسیتی خلاصه لجبازی اینا بیشتر شده. خب من تجربه من از جمهوری اسلامی اینه، زندانی تو زندان اگه سکوت بکنه زندانبان بهش مرخصی میده یا یه همراهیایی میکنه. نرگس نه تنها این کارو نکرده بلکه موضع گرفت و مطابق این موضع تنبیه شده و این تنبیه ادامه داره. اما یه نکته هم باید بگم، در حقیقت یه دهنکجی به همه نهادهای حقوق بشری و نهادهای وابسته به سازمان ملل متحده. چرا؟ در حقیقت دارن میگن این جایزه رو ما به رسمیت نمیشناسیم، برنده این جایزه رو ما تنبیهش میکنیم. جمهوری اسلامی بسیاری از این کنوانسیون‌ها و مواد حقوق بشر سازمان ملل رو تصویب کرده، ولی از اونجایی که اراده مشخصی رو دولت ها نیست در حقوق بشر به عنوان یک سند بالادستی در روابط بین الملل باشه، جمهوری اسلامی از این مانور استفاده میکنه تا یأس و به جامعه ایران هم داره تزریق کنه. یا برنده جایزه صلح نوبل هم را من میتوانم محدودیت بیشتری برش اعمال کنم. این رو خود روح نرگس اثر نداره، اون مقاومتشو خواهد کرد. ولی خب اینجا هست اون نهادهای حقوق بشری که در غرب هستن به دولت‌هاشون به عنوان یک مسئله چیز کنن. من خودم تجربه دارم، موضع دولت‌های غربی در مورد ایران موضع کاملا کلاسیک بر اساس نفت ارزان و امنیت خودشانه، چیزی که مدام به نظر من دارن ادامه میدن. البته چیز قابل تغییری نیست، ولی این جامعه جهانی است که میتواند گاهی مثل غزه تبدیل به بحران کنه که فشار بیاد مثلا برای صلح در غزه. ما از نهادهای حقوق بشری غرب این انتظار داریم که به دولت‌هاشون روی مسئله رعایت حقوق بشر در ایران فشار لازم بیارن، فشار نه که جنگ و تحریم را بندازن. اساسا به نظر من در گفتگوهای بین اینا مسئله حقوق بشر یه زبان تشریفاتی و حتی یه نفر اگر از غرب یک با دوگان تابعیت دوگانه داشته باشه، البته نباید دست باشه، یا اگر تابعیت مثلا فرانسوی و انگلیسی داشته باشه، دولت‌های غربی حاضرن برای آزادی و اون از خیلی چیزها که در ایران میگذره چشم‌پوشی کنن و این یک مسئله است. خب آقای رحمانی، مثلا همین الان هم خریدار اصلی نفت ایران اتفاقا چین هست دیگه، ایالات متحده آمریکا که مستقیما از ایران نفت نمیخره. اروپایی هم الان مدت‌هاست تجارت این چنینی با ایران ندارن. به جز تحریم ها، حالا گفتید جنگ و تحریم نباید باشه، بخش جنگش حالا شاید اجماع بیشتری سرش باشه، ولی به جز تحریم ها دیگه چه ابزاری در دست جوامع غربی هست؟ این سوال بسیار خوبیه. ببینید اگر من همه امروز بخوام خیلی هم میخوام، الانم میخوام، کاری که توی جنبش مهسا بعضی اومدن توی تلویزیون شما کردن، بله سفیران رو فرا بخوانید، روابط قطع کنید، ما میدانیم این در روابط بین الملل نیست. ما نیاز به استراتژی داریم. این استراتژی باید اعمال بشه، زمان بره. بله ما اینو میدانیم. تحریم، ببینید الان تحریما شده عادت، صبح بلند میشه 4 تا مقام پاسداران تحریم شد، 6 نفر تحریم. کاملا این آقایان احساس میکنن کار بزرگی انجام دادن، ولی آیا اینا مثلا اینترنت در ایران ارزان و آزاد کنن؟ یه خواسته ایرانی‌ها شرایط ما رو با جهان ارتباط ما قطع نشه، یه اینترنت در ایران آزاد راحت نشه، یه سری مانور دادن تمام شد. ببین به جای فقط تنبیه دولت ایران میشود جامعه مدنی قدرتمند کرد. اون موقع میشد نشست طرح و برنامه هست، بحث یک آزادسازی اینترنت به دسترسی ارزان آسان ما به اینترنت. ولی آقای رحمانی مثلا همینی که الان میگیدم به این سادگی ها نیست که پیچیدگی‌های فنی زیادی داره. الان هیچ جای دیگری از ایران هم کنار بزنیم، هیچ جای دیگری کره زمین نیست. در کره شمالی هم همچین امکانی ندارن. حد اکثر کاری که تونستن بکنن، آقای ماسک تونست مثلا با اون استارلینک یه تعداد محدودی رو وارد ایران بکنه، ولی گمان نمی‌کنم در این لحظه فناوری وجود داشته باشه که ناگهان بشه به همه ایرانی‌ها اینترنت داد. نه اجازه بدید، تحریم ها در حقیقت طبقه متوسط ایران ضعیف کرده از دولت. آقای بایدن الان با سیاستی که برای خودش هست، در حقیقت دولت ایران تحریمشو برداشته با فروش نفت به چین. مردم ما تحریمن. از تحریم ها اونایی که تحریم دفاع کردن بیان جواب بدن که تحریم ها به کی ضربه زد. اینو بذاریم کنار. من حاضرم با هر کی در این مورد مستند بحث کنم، نه شعار. پس آدم وقتی یه کاری نمیدونه انجام بده، کارو بدتر نکنه. یک
دو، یک سری خدماتی می شود داد. اینطور نیست، می شود یک سری خدمات همین آنلاین داد و فضا رو مناسب تر کرد. من اعتقاد دارم دولت‌های غربی فقط با یه بازی تحریم ها اون مسئولیت رو زیر پا میذارن. این مسئولیت اول باید برگرده. ببینید مثلا اینا چیزی به نام حقوق بشر در گفتگوشان هست. اینطور نیست. واقعیت نیست در گفتگوهای اینا. من بارها شاهد بودم. حقوق بشر یعنی تشریفات. دوم مسئله، ما چندین میلیون ایرانی خارج از کشور داریم. این ایرانی‌های خارج از کشور راه‌های ارتباطی میدونن پیدا کنن. اینکه من یک راه حل کلاسیک رو بیام تکرار کنم، تحریم ها کدام دولت در جهان سرنگون کرده که قرار بود ایران سرنگون کنه؟ انرژی زیادی در رسانه‌های شما در تبلیغ تحریم ها بعضیا گذاشتن. الان باید من جواب بدم. من نمیخوام روی این بحث کنم. من میخوام بگم ما نیاز به یک استراتژی داریم با نگاه و اهمیت به داخل برای گذار از جمهوری اسلامی. دفاع فقط ما بیام از صبح 4 تا نماینده سپاه پاسداران تحریم شده، معنی چی هست؟ من به نظر من این بازیه. من به خود اینام گفتم یک استراتژی لازمه. من این از جامعه مدنی میبینم. این باید از سوی جامعه مدنی بیاد. این که ما بگیم اینا کار خودشانه کردن، این کار خودشانه کردن. آقای پومپو اومد گفت آقای مردم ایران ما نمیدونیم جمهوری اسلامی رو بیندازیم، شما بیندازید ما نونشو بخوریم. این 12 تا شرط گذاشت. ببینید آیا شد یا نشد. من نمیخوام روی این قسمت وارد شم. من میگویم راههایی وجود دارد در جهت تقویت سازی جامعه مدنی ایران و چهره‌های مقاوم و فعال جامعه مدنی ایران تا بشود مقابل این حکومت در خط ایستاد. همین الان شما مصاحبه می‌کردید توانایی جمهوری اسلامی در منطقه. خب من بیشتر دیدم دولت‌های غربی میخوان نیروی نیابتی ایران در منطقه کنترل کنن. مسئلهشون دموکراسی داخل ایران نیست. من واقعا با اصطلاح میگویم مسئله من دموکراسی و حقوق ایران بشر در ایرانه و این باید بخاطر اینم جمهوری اسلامی باید برود و چون باید برود شما به یک استراتژی نیاز دارید. بگیم تحریم کردن که تأثیری نداره که ما راههایی داریم که جامعه مدنی در ایران بشه قدرتمند کرد. این تنها راه مقابله با جمهوری اسلامی. آقای رحمانی بحث طولانی است، بحث جالبی رو باز کردید به خصوص بحث تحریم‌ها. حالا خیلی‌ها ممکنه نمونه‌های دیگری مثل آفریقای جنوبی رو بیارن. اگر موافق باشید امیدوارم بتونیم در روزهای آینده در بخش جمله رو بگم. آفریقای جنوبی با دولت واسطه دوکر که رئیس جمهور بود و بعد دوباره شد معاون ماندلا تغییر کرد. تحریم‌ها فقط نبود، یک اراده و یک محلل در حکومت بود. ببینید اینا همه اطلاعات نصف نیمه اسکین گذاشته شد و به نظر من بخش زیادی از انرژی مردم ایران به وسیله رسانه‌ها درست استفاده نشد. جنبش بزرگی در ایران اتفاق افتاد ولی این جنبش باید درست در خارج مدیریت میشد تا به نتیجه برسیم. ما از این نظام باید گذر کنیم ولی این نظام ساده‌ای نیست. یه نظامی پیچیدگی‌های خودش داره و به نظر من گاهی این نظام میتونه مخالفین خودش هم سر کار بذاره. بله. بسیار ممنون و تشکر. ممنون از شما. فکر می‌کنم این بحث جای صحبت بیشتری داره که امیدوارم در بخش دوم برنامه 24 تا روزهای پیش رو بتونیم در خدمت شما باشیم. ممنونم. تقی رحمانی، فعال و تحلیلگر سیاسی. بنا به گزارش هرانا ماه پیش 35 حکم اعدام در ایران صادر شده و این رقم با جهش قابل توجه نسبت به سال قبل بالاترین میزان صدور حکم اعدام در یک سال گذشته بوده. به گفته هرانا در همین یک ماه مجموعاً 86 نفر در سراسر کشور اعدام شدند. به گفته هرانا افزایش کم سابقه اعدام در این یک ماه نشون میده در دستگاه قضایی ایران تلاش برای پاکسازی وجود داره و سیاست‌های جمهوری اسلامی تهاجمی‌تر شده. ایران بعد از چین برای سالها رکورددار مجازات اعدام در جهان بوده و بنا به مستندات سازمان عفو بین‌الملل در طول یک دهه گذشته دست کم 5000 نفر از جمله 57 کودک در ایران اعدام شدند. در همین حال سایت دیدبان حقوق بشر خطر در همین حال سایت دادبان نوشته خطر اعدام جان 7 زندانی سیاسی رو به طور جدی تهدید میکنه. مجاهد کورکور، رضا رسایی، منصور دهمرده، فاضل و مهران بهرامیان از معترضان دستگیر شده در جنبش اخیر و همینطور عباس دریس و جواد وفایی از جمله دستگیر شدگان آبان ماه 98 در خطر اجرای حکم اعدام قرار دارند.
فروغ کنعانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت با ماست. خانم کنعانی، بارها در این مورد حرف زدیم ولی به نظر میاد که همینطور داره بیشتر و بیشتر میشه تعداد صدور احکام اعدام و اجرای احکام اعدام و حتی قطع اعضای بدن در این هفته‌ها و ماه‌های اخیر. به نظرتون چه اتفاقی داره میفته؟ چرا حکومت اینقدر شدت بخشیده به این اقدامات؟ درود بر شما. به صورت کلی من میتونم بگم که جمهوری اسلامی داره یک رویکرد بسیار رادیکال رو علیه هر صدایی که علیه حاکمیت اون بلند میشه پیش رو میگیره. به صورت کلی وقتی شما چنین رفتارهایی میبینید میتونید در نظر بگیرید که حکومت یا در حال حاضر دنبال حفظ قدرت از طریق ایجاد ارعاب و کنترل هست یا داره ایجاد ترس میکنه برای اینکه بتونه اون اطاعتی رو که مد نظرش از جامعه بخواد، یا داره انتقام میگیره. در نظر بگیرید خیزشی که سن شرکت کنندگان در اون به کودکان دبستان هم رسید. طبیعتا این برای یک حکومتی که رگه‌های عمیقی از توتالیتر رو در خودش داره چندان مطلوب نیست. نشون دادن قدرت و سرسختی، یک نوع قدرت نمایی و حتی کل شرقی که محبوب معمولا شخص علی خامنه‌ای هست که نشون بده که از راه خودش به هر قیمتی کوتاه نخواهد اومد، شاید دلیل دیگره. و تمام این کارها رو جناب فرزاد مرتکب میشه فقط و فقط برای اینکه هر کاری کرده باشه الا اینکه در چارچوب دموکراسی، حقوق بشر و آزادی بیان شهروندان فعالیت کرده باشه. این حجم از جنایت رو که شما می‌بینید، من فکر می‌کنم قابل مقایسه ترین جنایت ها با این وضعیت اعدام ها در ایران همون وحشت بزرگ سالهای 1936 تا 1938 اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی باشه. اون موقع ما یک چنین اتفاقی رو شاهد بودیم و الان می‌بینیم که جمهوری اسلامی چطور به مثابه یک شاگرد خوب داره دقیقاً درس پس میده آنچه رو که گوش داده. و اتفاقا از اون واژه پاکسازی هم که اونا استفاده کردن بارها دیدیم که در ادبیات انقلابی جمهوری اسلامی هم به کرات و به موقعیت‌های متفاوت استفاده شده. بنابراین در درجه اول ترس مثل کیس آقای عباس دریس که یکی از معروف‌ترین و شاید هم بهتره بگیم تنها بازماندگان جنایت نیزار ماهشهر بوده و ایشون دارن حذف میشن رسما توسط حکومت بدون اینکه هیچ چیزی علیه ایشون وجود داشته باشه. اتهاماتی مثل برق کسانی که اصلا دست به اسلحه نبردن، همین که علیه تمامیت جمهوری اسلامی اعتراض مدنی کردند و مسائلی مانند این دقیقاً نشان میده که در یک ترس، ارعاب و از سمت دیگر زورگویی مطلق ما متاسفانه با حکومتی طرفیم که زبانی جز کشتن و خونریزی نمیفهمه. ممنونم از شما. فروغ کنعانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت. یک پناهجوی ایرانی بعد از گروگان گرفتن 15 نفر در سوئیس به دست پلیس کشته شد. پلیس سوئیس گفته این پناهجوی 32 ساله غروب پنجشنبه با تبر و چاقو 15 مسافر یک قطار رو برای 4 ساعت گروگان گرفته. این گروگانگیری با حمله پلیس و کشته شدن پناهجو به پایان رسید. همکارم امید حبیبی نیا از لندن به ما پیوسته. چه بیشتر میدونیم در مورد او، انگیزش و اینکه چه کار کرده؟ فردا دیگه الان در حال حاضر پلیس تمام اطلاعات مربوط به این گروگانگیری و این فرد رو منتشر کرده. به غیر از اسمش، البته در برخی از شبکه‌های اجتماعی اسمش رو هم گفتن ولی مورد تایید پلیس نیست. این پناهجوی 32 ساله ساعت 6:35 دیشب در یک قطاری که از غرب سوئیس به سمت ایوردون لبن در کانتون وو در غرب سوئیس در حال حرکت بوده، در یک روستا مسافران قطار را به گروگان میگیره. اول گفته بودن که 15 نفر، اطلاعیه اخیر پلیس میگه که 12 نفر به اضافه راننده قطار را خواسته ازشون که بمونن. درهای قطار بسته شده، گروگان گیری کرده، مجهز به یا مسلح به تبر، چکش و چاقو بوده. در حرفایی که از اون منتشر شد در رسانه‌های اجتماعی به نظر میاد که با لهجه ترکی یا آذری حرف میزنه به انگلیسی و حرفاش در واقع در مورد این هستش که دموکراسی وجود نداره، تبعیض بین پناهجویان وجود داره، به خصوص پناهجویان اوکراین و بقیه پناهجویان، و آرزوش هم این بوده که در اون حرفایی که میزنه در اون ویدیویی که منتشر شده که بره به انگلستان. پلیس میگه انگیزش مربوط به این بوده که روند پناهجوییش بسیار طول کشیده. ابتدا در کانتون نوشاتل بوده، بعد به کانتون ژنو منتقل شده برای پروسه پناهندگیش، ولی پروسه پناهندگی در سوئیس بسیار طولانی هست و به نظر میرسه که این انگیزه اصلی از همونجوری که دادستان همین امشب در واقع گفت، انگیزه اصلیش در واقع اعتراض به این وضعیت بوده.
بعد از اینکه 4 ساعت پلیس در واقع تماس میگیره و تلاش میکنه که این پناهجو را در واقع ترغیب بکنه که گروگانها رو آزاد بکنه و حتی یک مترجم فارسی زبان رو هم میفرسته به اونجا، به نتیجه نمیرسه. با حدود 60 نیروی پلیس مسلح به این قطار حمله میکنه و در نتیجه وقتی که اینها در واقع این پناهجو به پلیس حمله میکنه با تبر میکشه و این در واقع پناهجو متاسفانه کشته میشه. ممنونم از تو. امید حبیبی نیا همکارم از لندن. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه در مصاحبه با تاکر کارلسون روزنامه‌نگار آمریکایی گفته اگر واشنگتن از ارسال سلاح به اوکراین دست برداره جنگ این کشور طی چند هفته به پایان میرسه. این گفتگوی 2 ساعته که در حساب اکس آقای کارلسون منتشر شده اولین مصاحبه رئیس جمهوری روسیه با یک رسانه غربی از زمان حمله این کشور به اوکراین. آقای پوتین گفته روسیه برای منافعش تا آخر می‌جنگه اما قصد گسترش جنگ و حمله به لهستان و لتونی نداره. ولادیمیر پوتین گفته اگر بوریس جانسون نخست وزیر سابق بریتانیا زلنسکی رو از امضای توافق صلح در استانبول ترکیه منصرف نمی‌کرد، جنگ 18 ماه پیش پایان می‌یافت. رئیس جمهوری اوکراین حکمی را صادر کرد که مذاکره با ما را ممنوع می‌کند. او کافی است این حکم را لغو کند. ما هیچ وقت از مذاکره امتناع نکرده ایم. همواره پرسیده می شود آیا روسیه آماده است؟ بله، ما آماده ایم. این اوکراین بود که به صورت علنی از مذاکره پا پس کشید. رئیس جمهور اوکراین باید آن حکم را لغو کند و به مذاکرات بپیوندد. ما هیچگاه از مذاکره خودداری نکرده ایم و اینکه آنها به درخواست یا ترغیب آقای جانسون نخست وزیر سابق بریتانیا عمل کردند به نظر مسخره است. این برای من غم انگیز است چون همانطور که آقای آراخامیا مذاکره کننده ارشد اوکراین گفته میشد این جنگ را 18 ماه پیش پایان داد، اما بریتانیایی ها اوکراین را از این کار منصرف کردند. حالا آقای جانسون کجاست؟ احمد بخشیده استاد دانشگاه ملی اوراسیا از مسکو با ما. آقای بخشیده، مصاحبه بسیار طولانی بود. اون اولش که یه 15-20 دقیقه رئیس جمهوری روسیه در مورد تاریخ این کشور صحبت کرد، ولی در کل این 2 ساعت بیشتر، اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید، به نظر میومد که رویکردی نسبتاً مسالمت جویانه به غرب داره تا خصومت در مقایسه با حرفایی که مثلا در گذشته در مصاحباتش با رسانه‌های روسی میشنیدیم. با درود خدمت شما. بله، همینطوره که شما هم اشاره فرمودید. خب ابتدای مصاحبه رو آقای پوتین شروع کرد از تاریخ، از قرن نهم، دهم، حتی آقای کارلسون چند بارم بحث رو قطع کرد. اما آقای پوتین گفتش که اجازه بده، اگر همون اول پرسید گفتش که این یک گفتگوی جدی هستش یا یک گفتگوی معمولی و از همین جمله استفاده کرد و میشه در واقع مصاحبه رو به 3 بخش تقسیم کرد. یک بخش اولش همون تاریخی که به اینجا رسید که بگه که اوکراین در واقع این جمله بود که حالا آقای پوتین استفاده کرد که یک دولت مصنوعی هستش که به خواست استالین ساخته شد و در آخر هم اومد به این رسید که تو قرن 20 مثل کشورها در واقع مرزهاشون جابجا شد و به این نکته رسیدش که خب حالا اوکراین بخشی از سرزمین‌های روسیه، مجارستان و لهستان که حتی آقای کارلسون با خنده گفت یعنی شما دارین با آقای اوربان قبلا صحبت کردین که اونا هم بیان مثلا حمله بکنن بخشی از سرزمین اوکراین رو بگیرن، که خندید و گفت من تا حالا همچین حرفی نزدم. اما طبیعتا خب مجارستانی‌ها هم خیلی دل خوش از این موضوع ندارن. اما 2 قسمت خیلی جدی این گفتگو داشت و قسمت دومش برمیگشت به خاطره‌هایی که آقای پوتین تعریف میکنه از بعد از فروپاشی شوروی. اون قسمتی که میاد میگه که من درخواست کردم تو همین جایی که الان نشستیم به کلینتون، به بیل گفتم که بیا اجازه ما هم بیایم عضو ناتو بشیم. ظهر قبول کرد، شب گفتش که نه، مشورت کرده گفته نه. یا قسمت دیگری که صحبت میکنه از این که وقتی که در زبان بوش پدر میخواستن بیان سیستم‌های پدافند رو بگذارن در مقابل با خطر ایران، روسیه میگه که خب ما هم بیایم در کنار اروپا و آمریکا به این موضوع بپردازیم، که حتی به سفر خانم رایس به روسیه اشاره میکنه و میخواد بگه که نهایتا همه اون مثلا گام‌های مثبتی که روسیه در مسیر اینکه با ناتو با آمریکا بتونه یک دوستی داشته باشه نشد و اگر جنگ امروز شروع شده در خوانش آقای پوتین از این دلیله که خب ناتو در 5 مرحله به اون تعهدات خودش عمل نکرد، پیشروی کرد. اما قسمت سومش که به نظر من خیلی قابل ملاحظه هستش همین نکته‌ایه که اومد گفتش که منطقی تره که
آمریکا با روسیه بیاد به توافق برسه، به منافع روسیه احترام بگذاره و گفت که میخواد به راه حل مذاکره برای پایان درگیری اوکراین در واقع توجه بکنه. به نظر میرسه که یک پالس مثبتی هم بود و البته خب رسانه‌های در واقع آمریکایی که گفتن که این گفتگو شانس آقای ترامپ رو بیشتر کرد در مقابل آقای بایدن تو سیاست خارجی که وجود داره و به نظر میرسید که همین پیام رو آقای پوتین میخواست بگه که آماده هستش چون مشخصا گفت که اگر بحث اوکراین بخواد پایان پیدا بکنه طبیعتا روسیه باید با آمریکا وارد مذاکره بشه و میشه گفت که این چراغ سبز رو میشه تو صحبت‌های اون ملاحظه کردش. ممنونم از شما احمد بخشیده، استاد دانشگاه ملی اوراسیا از مسکو. اما درباره ادامه حمایت‌های آمریکا از اوکراین، چندی پیش جمهوری‌خواهان مجلس نمایندگان لایحه‌ای رو ارائه کردند که شامل کمک‌های نظامی بیشتر به اسرائیل بود، ولی در اون اشاره زیادی به اوکراین نشده. در همین ارتباط با دانیل فراید، سفیر سابق آمریکا در لهستان گفتگو کردم و ازش پرسیدم بعد از گذشت تقریباً 2 سال از شروع جنگ با اوکراین، او پایان بازی رو چطور می‌بینه؟ نمیدونیم جنگ چطور به پایان میرسه، اما میدونیم چطور به پایان نمیرسه. این جنگ با رژه پیروزی روسیه در کیف تموم نمیشه. روس‌ها میتونن بیشتر پیشروی کنن، به ویژه اگر آمریکا نتونه سلاح‌های مورد نیاز اوکراین رو بده، چون جمهوری‌خواهان بدون هیچ دلیل موجهی اون رو مسدود کردن. اما روسیه نمیتونه تمام اوکراین رو که هدف اصلی پوتینه فتح کنه. متاسفانه این رو هم نمیدونیم که آیا اوکراین میتونه روس‌ها رو دوباره به حالت تدافعی برگردونه یا موقعیت اونها رو تضعیف کنه. هنوز ممکنه، اما ما نمیدونیم. عوامل ناشناخته زیادی وجود داره، اما به طور کلی پوتین در تلاش خودش برای نابودی اوکراین با شکست مواجه شده. سوال اینه که آیا صلحی بر اساس شرایط اوکراین برقرار میشه یا اینکه آمریکا اوکراین رو رها میکنه و صلحی بر اساس شرایط مورد نظر روسیه. این قضیه اصلاً به نفع هیچ یک از ما نیست. در طول جنگ سرد فکر میکردیم که پرده آهنین دائمیه و تغییر غیر ممکنه. شک و شبهه زیادی در مورد سیاست آمریکا مبنی بر عدم به رسمیت شناختن اشغال شوروی در کشورهای بالتیک وجود داشت. اما ببینید چه اتفاقی افتاد. شرایط تغییر میکنه. اغلب امور بین المللی رو درست پیش بینی نمی‌کنیم. وضعیت فعلی رو دائمی در نظر می‌گیریم و فکر می‌کنیم که نمی‌تونه تغییر بکنه. اما یک نظریه از احتمال موفقیت اوکراین وجود داره. اگر آمریکا کمک‌های مالی به اوکراین رو ادامه بده و موشک‌هایی با برد بیشتر مثل اتکمز رو بهشون بده و اگر آلمان هم موشک‌های تارس رو بده، ممکنه حتی بشه کریمه رو پس گرفت و روس‌ها رو در وضعیت بسیار بدی قرار داد. ما آمریکایی‌ها در اینجا کمی عاملیت و مسئولیت داریم و امیدوارم اون رو به عهده بگیریم به جای اینکه شکست بخوریم. اکثریت مردم آمریکا از اوکراین حمایت میکنن، اکثریت جمهوری خواهان هم، حتی اعضای کنگره که جمهوری خواهان هم از اوکراین حمایت میکنن. اما شما یک گروه کوچک و بسیار مصمم از جمهوری خواهان رو دارید که با اوکراین مخالفن. شما ترامپ رو دارید که با اوکراین مخالفه و بسیاری از جمهوری خواها ازش میترسن. بنابراین مشکل این نیست که آمریکایی ها از اوکراین حمایت نمی کنند. مشکل اینه که جمهوری خواهان توسط یه نفر به گروگان گرفته شدن و به نظر میرسه اونها نمیتونن راهی برای ایستادگی در برابرش پیدا کنن که این نه برای آمریکا و قطعا نه برای حزب جمهوری خواه جای افتخار داره. فکر نمی کنم ترامپ انتخابات رو ببره، اما احتمالش وجود داره که در اون صورت رهبری آمریکا در جهان در معرض خطر و حمایت آمریکا از اوکراین احتمالاً به صفر میرسه. ترامپ سیاست خارجی سنتی آمریکایی رو دنبال میکنه که تقریباً 90 سال پیش دفن شده و به اصطلاح انزوا طلبی نامیده میشه. اما در حقیقت به معنای بی‌تفاوتی نسبت به امنیت اروپاست، مثل همون چیزی که در اواخر دهه 1930 میلادی رخ داد. نوعی همدردی با یک دیکتاتور تهاجمی، همدردی با هیتلر در اون زمان و همدردی با پوتین در امروز. این سیاست سنتی آمریکا سالهاست شکست خورده و برای مدت طولانی از زمان دوران ریگان دفن شده بود، اما امروزه دوباره به صحنه سیاست برگشته و قطعاً آسیب رسونه. در ادامه گفتگو به دانیل فراید گفتم شاید بشه استدلال کرد که مبارزه در دوران اتحاد جماهیر شوروی بیشتر یک بحث ایدئولوژیک بود و نگرانی‌های اغلب در مورد ارزش‌های غربی بودند، ولی به نظر می‌رسه که امروز جنگ در اوکراین بیشتر بر سر محدوده جغرافیایی. ازش پرسیدم اگر این استدلال درست باشه چقدر فکر می‌کنه آمریکا باید درگیر این جنگ می‌شد؟
فکر نمی کنم این فقط یک مسئله بر سر سرزمین و محدوده جغرافیایی باشه. مسئله اینه که پوتین میخواد همه اوکراین رو تحت سلطه خودش در بیاره. پوتین فکر میکنه که اوکراین اساساً نمیتونه وجود مستقلی داشته باشه. بنابراین سوال اینه که آیا ما باور داریم ملت‌های قدرتمند میتونن همسایگان خودشون رو نابود کنن یا اینکه ما به سیستم مبتنی بر قوانین بین‌المللی باور داریم؟ اونچه که گاهی اوقات به طرز ناشیانه‌ای از اون به عنوان جهان آزاد اطلاق میکنیم. در واقع یک اختلاف ایدئولوژیک وجود داره بین کسانی که به امپراتوری‌هایی مثل امپراتوری پوتین اعتقاد دارن و کسانی که به نظم جهانی اعتقاد دارن، مثل چیزی که ایالات متحده دنبال میکنه. فکر میکنم جهان جنگ روسیه علیه گرجستان در سال 2008 رو به عنوان یک حادثه مستقل در نظر گرفته، اما این اشتباه بود. این نشانه‌ای بود که پوتین قصد داشت از طریق جنگ امپراتوری روسیه رو احیا کنه. ما به اندازه کافی توجه نکردیم و الان داریم بهای اون رو میپردازیم. در سال 2014 پوتین اولین بار به اوکراین حمله کرد. او به کریمه حمله کرد، سپس به شرق اوکراین حمله کرد. آمریکا و جهان واکنش نشون دادن، اما نه به اندازه کافی و قوی. ما کاملا درک نمی‌کردیم با چه چیزی سر و کار داریم. اون چه ما با اون روبرویم یک دیکتاتور تهاجمیه که میخواد امپراتوری خودش رو از طریق جنگ احیا کنه. این برای همه ما خبر بدیه و ما باید گام‌هایی برای جلوگیری از اون برداریم. آمریکا قبلا هم با چالش‌های متعددی در تاریخ خودش مواجه بود. در واقع 50 سال پیش آمریکا در اثر درگیری‌های سیاسی داخلیش از هم پاشید. جنگ ویتنام رو باخت. تحریم نفت عربستان نشون داده که ما از نظر اقتصادی چقدر ضعیف و آسیب پذیر بودیم. ولی با این حال به نحوی آمریکا موفق شد خودش رو بازیابی کنه. حقیقت اینه که ما متحدان و منابع لازم برای مقابله با این چالش‌ها رو داریم اگه عاقل باشیم، اگر محکم باشیم و اگر به متحدان خودمون ارزش بدیم و با اونا کار بکنیم. این به معنای اون نیست که آسانه، هرگز نیست. اما مسئله اینجاست که آمریکا چقدر توانایی بسیج متحدان و دوستان خودش رو در برابر قدرت‌های رقیب، متخاصم و ظالم رو داره، چه برای پکن، چه برای مسکو و چه برای تهران. دانیل فراید بود، سفیر سابق آمریکا در لهستان. بازپرس ویژه وزارت دادگستری آمریکا جو بایدن رو در ارتباط با نگهداری اسناد محرمانه متهم نشناخته، اما در گزارش او بایدن مردی مسن با حافظه ضعیف توصیف شده. گزارش وزارت دادگستری آمریکا میگه بایدن عمدن اسناد طبقه بندی شده دوران معاونت ریاست جمهوریش رو در خانه و دفتر کار نگهداری کرده، اما هیچ اتهامی متوجه اون نیست. رابرت هر، بازپرس ویژه وزارت دادگستری، در گزارشش نوشته حافظه بایدن هنگام مصاحبه با تیم دادستانی به شدت ضعیف بوده. مشاوران حقوقی بایدن گفتن با در نظر گرفتن اینکه آقای بایدن فقط باید درباره اتفاقات اخیر توضیح میداد، چنین مطالبی نباید در گزارش وزارت دادگستری می آمد. خبرها رو بعد از انتشار این گزارش در مورد نگهداری عمدی اسناد دیدم. این ادعاها نه تنها گمراه کننده بلکه کاملا اشتباه هستند. گزارش مشاور ویژه در صفحه 215 دقیقاً برعکس بود. او نوشته شواهدی وجود نداره که من عمدن اسناد طبقه بندی شده مربوط به افغانستان رو نگهداری میکنم. در صفحه 12 مشاور ویژه اینو درباره سند دیگه‌ای نوشته. تصمیم برای رد کردن اتهامات ساده بود. گزارش نوشته شواهد نشون میده که آقای بایدن به عمد این اسناد رو نگهداری نکرده. علاوه بر این بخشی از گزارش در مورد حافظه من از حوادثه. حتی اشاره‌ای وجود داره که من به یاد نمیارم پسرم کی فوت کرده. چطور جرئت میکنه اینو مطرح کنه؟ صراحتاً بگم وقتی از من این سوال رو پرسید با خودم فکر کردم این موضوع هیچ ربطی به اون نداره. نیاز ندارم کسی به من یادآوری کنه پسرم چه زمانی درگذشت. من حسن نیت دارم. من یه پیرمردم و میدونم دارم چه غلطی میکنم. من رئیس جمهور هستم و این کشور رو دوباره روی پای خودش بنا کردم. من به توصیه او نیازی ندارم. حافظه من خوبه. یه نگاه کنید به کاری که از وقتی رئیس جمهور شدم انجام دادم. هیچ کدومتون فکر نمی‌کردید که من بتونم از پس کارهایی که انجام دادم بر بیام، چون من واجد شرایط ترین فرد در این کشور برای رئیس جمهور آمریکا بودن هستم تا کاری که شروع کردم تموم کنم.
شایان سمی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. نمیدونم کدومش بدتر بود، اگر پرونده علیش باز میکردن اون رو متهم میکردن، یا هرچند الان متهمش نکردن ولی توصیفی که کردن که چرا متهمش نکردن خودش به نظر بیشتر رئیس جمهوری آمریکا رو آزار داده. با درود به شما و مردم عزیز ایران. بله این گونه هست. عموما اگر اجازه بفرمایید یه ذره برگردیم به عقب. این قانون بازپرس ویژه امریکا میگه هر کسی که به این پست منصوب شده باید یک گزارش مکتوبی رو از کارش بنویسه. اما بازرسان ویژه در چند سال اخیر کوشش کردن فراتر از اون چیزی که دستور کارشون بوده در گزارششون بیارن. ما دیدیم، برمیگردیم به سال 2015 آقای جیم کومی در مورد خانم هیلاری کلینتون آمد گفتش که ایشون مقصر نیست اما خیلی بد رفتار کرده. یا در مورد آقای ترامپ بازرس ویژه آمد یک گزارش 417 صفحه‌ای منتشر کرد، گفت تقصیری با متوجه ایشون نیست ولی هنوزم ما نمیدونیم که ایشون تا چه حدی میتونه مسئول شناخته بشه. در مورد آقای بایدن هم همین هست. اما این یک قانونی است که وجود داره و باید رؤسای جمهور یا هر کس دیگری بتونه با این مسئله کنار بیاد. وقتی یک بازرس ویژه تعیین میشه دیگه سرانجامش معلوم نیست که به کجا ختم میشه و به همون خاطر هم هست که آقای بایدن البته در کاخ سفید اومدن گفتن که ایشون درست همون روزی که واقعه 7 اکتبر و حمله حماس به اسرائیل اتفاق افتاده و روز بعد از اون در این صحبت بوده. بزرگترین اشتباه همینه. شما وقتی میبینید رئیس جمهور گرفتاری‌های بین‌المللی دیگری داره، شما نباید ایشون رو در معرض مسئله قرار بدید. پس اشکال اول متوجه کارمندان کاخ سفید هست، ولی ما نباید از سن و سال آقای بایدن هم غافل بشیم و این بار اولی هم نیست که ایشون تضعیف هوشی نشان داده. ولی حالا البته کاخ سفید آمده اعلام میکنه که آقای ترامپ هم همین مشکل رو داشته یا رئیس مجلس نمایندگان هم همین رو داشته. میفهمم، ولی آقای ترامپ هم سن و سال آقای بایدن هست. ولی یعنی واقعا آدم منصفانه نگاه بکنه سرحالتر به نظر موقعی که داره حرف میزنه. همین دیروز هم که اومد واکنش نشون داد به حرفای بازپرس ویژه وزارت دادگستری، گفتش که چطور جرأت میکنید بگید که من به یاد پسرم نیستم، نمیدونم چه موقعی فوت کرده. مثلا این تسبیح و حالا ترجمه فارسیشو اگر بگیم تسبیح به یاد پسرم داشتم، اینو از خانم بعد یادش رفت که کیه گرفتیم. دقیقاً این تسبیحی بوده که دست پسرش بوده و از یک کلیسایی گرفته ولی اسم اون کلیسا یادش نمی آمد. کاملا درسته. آقای ترامپ علیرغم اینکه از لحاظ سنی اگر بخوایم بگیریم 2-3 سال با هم دیگه اختلاف دارن، ولی اون چالاکی که در آقای ترامپ ما ببینیم در آقای بایدن نمیبینیم. البته طرفداران آقای بایدن میان اعلام میکنن که آقای ترامپ هم بعضی اوقات لیوان آب رو درست نمیتونست به دست بگیره. اینا ایرادهای زیادیه که میگیرن، ولی هر دو طرف این مسئله رو دارن که کاندیداهایی دارن با سن بالا و اینه که در ضریب هوشی و در توانمندیشون جای سوال هست. اما باز هم پیکان به طرف آقای بایدن نشانه گرفته میشه. چرا؟ چون این بار اولی نیست که ایشون از این گاف‌ها زده و در همون لحظه‌ای که اعلام میکنه که من ضریب هوشیم خوب هست و هوش و حواسم به جا هست، 30 ثانیه بعدش رئیس جمهور مصر و رئیس جمهور مکزیک خطاب میکنه. این کل تمام داستان کاخ سفید رو زیر سوال میبره. مطمئنا دموکرات‌ها هم دارن اینو نگاه میکنن دیگه و زمان زیادی تا انتخابات نمونده. چقدر فکر میکنید که ممکنه سعی بکنن نامزد دیگری رو معرفی بکنن؟ بعضیا مثل آقای رامسوامی که خودش زمانی از نامزدهای جمهوری خواهان بود تئوری‌های مطرح میکنن، هرچند تو جریان هستی حرفش نیست، که شاید مثلا همسر سابق رئیس جمهور آمریکا همسر آقای اوباما رو بخوان نامزد بکنن. من در اون شک دارم. البته در حال حاضر نماینده سابق مجلس آقای دین فیلیپس هم که از طرف دموکرات ها هست و ایشون هم کاندیدای ریاست جمهوری است، همین مسئله رو مدام داره ایراد میگیره که آقا ایشون سنش زیاده و ما نباید تمام تخم مرغامون رو توی یک سبد یک فرد 81 ساله بگذاریم. ولی از لحاظ اینکه آیا در حال حاضر چجوری میتونن جابجایی به وجود بیارن، به نظر من بسیار دشواره. همونجوری که شما هم خوب میدونید انتخابات مقدماتی شروع شده و اگر میخواست انتخابات مقدماتی برای حزب دموکرات صورت بگیره حداقل 2 تا از ایالت‌ها یا 3 تا از ایالت‌ها الان گذشته. اما
امکان این هم هست که در دقیقه 90 در کنوانسیون بتونن یک عملکردی داشته باشن و بخوان جایگزین بکنن. اونم در شرایط بسیار حاد هست و اون وقت جنگ و دعوا میفته سر اینه که کی میخواد جایگزین خانم کامالا هریس بشه. و برای جمهوری خواهان این امتیاز خوبیه نسبتا، اینطور نیست چون آقای ترامپ هم بالاخره که مشکلات کم نداره، ولی یکی از اهرم‌هایی که میتونن ازش استفاده بکنن همین حافظه و سن و سال آقای بایدن خواهد. دقیقاً. ولی چیزی که این بازرس ویژه به ضرر جمهوری خواها انجام داد اینه که در ابتدای گزارشش در مورد آقای بایدن نوشتش که برخلاف این که آقای ترامپ هیچ گونه پاسخگویی نداشته و سعی کرده همه مسائل رو از زیرش فرار بکنه یا اینکه ببره به دادگاه، آقای بایدن پاسخ ما رو داده. همینجا ایشون اومده به ضرر ترامپ هم کار کرده، ولی جمهوری خواهان به حق میتونن از این مسئله استفاده بکنن به شرط اینکه شرایط رو به نفع خودشون بتونن پیش ببرن. در طول تاریخ جمهوری خواهان نشون دادن هر چقدر شانس های خوبی در اختیار داشته باشن هیچ زمانی از بین بردن اون شانس ها دوری نمیکنن. ممنونم از شما شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما، و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 هم مفصل به همین موضوع میپردازیم. ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از آسمان تل آویو به پایان میبریم.